سلام، به بازار کشاورزی خوش اومدید. میدونید با بارش باران چه بیماری میتونه مزرعه گندم ما رو به خطر بندازه؟ اگر که روی این برگ ها نگاه کنید میبینید که یک سری از تاولهای ریز به صورت نارنجی روی سطح برگ های پایینی گندم ایجاد شده که به این بیماری میگن بیماری زنگ زرد گندم یا بیماری زنگ نواری که اگه ما الان دستمون رو روی این قسمت ها بکشیم ببینید یه حالت پودری زرد رنگ رو سطح برگ نشسته. علت اصلی و شیوع و اپیدمی شدن این بیماری به خاطر بارندگی های زیاد و رطوبت زیاد، در نتیجه شدت این بیماری توی مزرعه گندم گسترش پیدا میکنه و همچنین یکی از عوامل دیگه ای که میتونه توی گسترش این بیماری یعنی بیماری زنگ گندم تو مزرعه گندم خسارت بیشتری ایجاد کنه شدت وزش باد هست. پس باد و رطوبت و بارندگی عواملی هستن که میتونن مزرعه گندم ما رو به خطر بیاندازن و درگیر کنن با بیماری زنگ گندم. این بیماری میاد از برگ‌های پایینی گندم شروع میکنه درگیر میکنه گندم ما رو و به محض اینکه حالا شدت پیدا میکنه اگر دقت کنیم میبینید به برگ‌های بالایی ساقه گندم هم رسیده و این برگ‌ها رو درگیر کرده. این بیماری علاوه بر برگ‌ها ساقه، لگم و غلاف گندم رو هم میتونه درگیر کنه و خسارتی به این ساقه گندم ما بزنه، ولی خسارت ترین مرحله بیماری زنگ گندم زمانی هستش که به پرچم میرسه. به محض اینکه بیماری زنگ گندم رو توی مزرعه‌مون دیدیم بلافاصله باید اقدام کنیم برای از بین بردن بیماری و اینکه سمپاشی خودمون رو تو مزرعه انجام بدیم تا خیلی زودتر این بیماری رو کنترل کنیم تا تمامی ساقه های گندم ما درگیر این بیماری نشن. در صورتی که مزرعه گندم ما درگیر بشه به بیماری زنگ گندم، علاوه بر اینکه حالا برگ و ساقه و قسمت‌های مختلف گندم رو هم درگیر میکنه، باعث میشه که دونه‌های گندم کوچکتر بشه، حالت خشکیدگی و چروکیدگی پیدا کنه و اینکه دونه‌ها داخلش نشاسته به وجود نیاد، یعنی فاقد نشاسته بشه دونه‌های گندم و این بیشترین خسارت رو میزنه به گندم ما در صورتی که مزرعه ما به زنگ گندم درگیر بشه. نکته مهمی دیگه این که زمانی ما میتونیم بهترین کنترل رو داشته باشیم تو مزرعه گندممون در صورت مشاهده بیماری زنگ، این در صورتی هستش که هنوز بیماری زنگ به پرچم گندم نرسیده، یعنی در مراحل ابتدایی هستش، برگ‌های پایین رو درگیر کرده که تو این مرحله بهترین زمان سمپاشی هست و دیگه به حالا پرچم گندم یا غلاف و دونه نرسیده که بهترین زمان کنترل هم همین مرحله هست که تو مراحل اولیه است و برگ‌های پایینی گندم درگیر شدن به این بیماری. برای اینکه ما این بیماری رو بتونیم تقریبا کنترل کنیم چند تا نکته هستش. ما میتونیم استفاده کنیم از واریته‌های مقاومی که توی بازار برای کشت گندم بذر گندم هستش، میتونیم استفاده کنیم برای اینکه این واریته‌های مقاوم رو توی زمینمون بکاریم تا کمتر درگیر بشن به این بیماری و اینکه از کودهای ریز مغذی استفاده کنیم و اینکه ما استفاده کنیم از کودهای فسفره و کودهای پتاسیم. یکی از مواردی که گاهن کشاورزا خیلی حالا روش ممکنه تاکید داشته باشن و یا اشتباهاً به این نکته میرسن اینه که میگن که بیماری زنگ گندم با بارندگی کم میشه و شسته میشه میره. این در حقیقت قابل استناد نیست، چرا که بیماری زنگ گندم همونطور که اول ویدیو اشاره شد بهش رابطه مستقیم داره با بارندگی و رطوبت. پس شدت بارندگی هیچ کمکی به رفع و شستشوی این بیماری از روی سطح برگ‌ها نمیکنه و بیشتر کمک میکنه که این بیماری گسترش پیدا کنه توی مزرعه و تمامی ساقه ها رو درگیر کنه. اما یک سری از اقدامات زراعی که میتونیم استفاده کنیم برای اینکه تا حدی این بیماری رو کنترل کنیم. استفاده زیاد از کودهای آزوته خودش باعث میشه که این بیماری گسترش پیدا کنه. پس برای استفاده از کودهای آزوته باید خیلی مراقب باشیم که خیلی بیش از اندازه این کود رو تو زمینمون استفاده نکنیم، چون که خودش منشأی هستش برای اینکه این بیماری گسترش پیدا کنه. و اینکه بیایم استفاده کنیم از کودهای فسفات پتاسیم. استفاده از این کود به ما کمک میکنه تا حد زیادی مقاوم کنیم ساقه‌های گندم نسبت به بیماری زنگ گندم.
و اینکه اگر که قصد داریم کشت بهاره داشته باشیم توی مزرعه‌مون برای کشت گندم، بیایم زودتر از موعد این بذر رو کشت کنیم تو خاکمون و این کار هم از نظر اقدامات زراعی به ما کمک میکنه تا بیماری زنگ گندم رو تا حد زیادی کنترل کنیم. نکته آخر این که برای کنترل و اقدامات زراعی که تو مزرعه میتونیم انجام بدیم، اینکه حالا کشت گندم رو به صورت متراکم نکاریم و حالا یکم با تراکم کمتری توی مزرعه بذرها رو بکاریم. متراکم کاشتن گندم خودش عامل مهمی هستش برای شدت و درگیر شدن کل مزرعه برای بیماری زنگ گندم. اگر ما بیایم استفاده کنیم از پهپادها برای کنترل این بیماری، بهتر به ما کمک میکنه، چرا که حالا هم زمان کمتری، هم میزان سم کمتری و همچنین آب کمتری رو برای سمپاشی ما لازم داریم و خیلی سریعتر این مزرعه خودمون رو با استفاده از پهپادها میتونیم سمپاشی کنیم. اما اگه بخوایم از سموم رایج توی بازار برای کنترل شیمیایی این بیماری استفاده کنیم، میتونیم استفاده کنیم از قارچ‌کش تیلت که مؤثر هست برای کنترل بیماری و همچنین آمیستار اکسترا و همچنین سمومی مثل تبوکونازول و پروبیکونازول ها که در صورت مشاهده این بیماری توی مزرعه گندم میتونیم با استفاده از این سموم مزرعه‌مون رو سمپاشی کنیم و این بیماری رو تا حد زیادی کنترل کنیم. از اینکه تا آخر ویدیو با ما همراه بودیم از شما ممنونم. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره.